به بخش خبری 17 اسفند ماه از تلویزیون او.وان خوش آمدید. مروری بر مهمترین خبرهای امروز. استفاده تفریحی اسکات کلی از هولولنز در فضا. دست بردن چهره‌های مشهور و برندها در نتایج گوگل. قیمت واقعی پراید 12 میلیون تومان است. 3 مدل جدید اپل آیفون در راه است. اسکات کلی فضانورد ناسا با هولولنز به جنگ با بیگانگان رفته است. اسکات کلی فضانورد ناسا که پس از یک مأموریت 1 ساله به زمین بازگشته، نظریه‌های جالبی درباره هدست واقعیت هولولنز مایکروسافت بیان کرده. وی در طول مدت مأموریتش از این هدست برای بازی‌های ویدیویی فضایی استفاده کرده و توانسته تفریح خوبی رو برای خودش فراهم کنه. او اعلام کرده که بازی روبورید رو با هولولنز بازی کرده. در این بازی شخص با شلیک کردن به بیگانه‌هایی که قصد حمله به وی را دارند مبارزه می‌کنه. با پیشرفت‌هایی که در هدست واقعیت‌های افزوده و مجازی رخ میده، در آینده نزدیک تصور هر چیزی ممکن خواهد شد. ظاهراً تصاویری که از آینده داریم از اون چیزی که فکر می‌کردیم سریعتر در حال اتفاق افتادنن. امکان وارد کردن مطالب اختصاصی به نتایج جستجوی گوگل به زودی برای چهره‌های مشهور و برندها میسر خواهد شد. پول موتورهای جستجو این بار قصد دارد تا به برندهای کوچک و افراد مشهور فرصت ارتباط مستقیم با مخاطبانشان را بدهد. در صورت اجرای چنین طرحی به زودی شاهد تغییراتی قابل توجه در نتایج جستجوی گوگل خواهیم بود. قابلیت جدید گوگل هرچند هنوز اسم دقیق برای آن مشخص نشده، ولی در حال حاضر با نام گوگل پست شناخته می شود و تنها کاندیداهای ریاست جمهوری آمریکا هستند که امکان استفاده از آن را دارند. بدین ترتیب آنها می توانند با ارائه متن، تصاویر و ویدیوهای دلخواهشان در نتایج جستجو صدایشان را به گوش میلیون ها بازدید کننده‌ای که موضوع خاصی در این رابطه را جستجو می کنند برسانند. قیمت واقعی پراید 12 میلیون تومان است، نه 19 میلیون تومان. رئیس اتحادیه فروشندگان خودرو با اعتراض از قیمت گذاری‌های خلاف واقع شورای رقابت اعلام کرد که قیمت واقعی پراید 12 میلیون تومان است و نباید در بازار 19 میلیون تومان به فروش برسد. امیر ارسلان منصوری رئیس اتحادیه فروشندگان خودرو با اشاره به قیمت نامناسب خودرو در وضعیت رکود بازار گفت: قیمت خودرو تابع عرضه و تقاضاست. در حال حاضر عرضه خودرو در بازار زیاد و تقاضا کم است. ضمن آنکه تولید کنندگان خودرو نیز کاهش قیمتی را روی خودروها اعمال نکردند. منصوری از نحوه قیمتگذاری خودرو در شورای رقابت و عدم نظرخواهی این شورا از اتحادیه فروشندگان خودرو پیرامون این مسئله انتقاد کرد و خواستار توجه ویژه شورای رقابت به تشکل‌های صنفی و نهادهای مردمی شد. سامسونگ از اولترابوک های سری جدید نوتبوک 9 رونمایی کرد. سامسونگ سری جدیدی از لپتاپ های قابل حمل نوتبوک 9 را معرفی کرد. این سری 4 مدل مختلف دارد که یکی از آنها از نمایشگری قابل چرخش برخوردار است. مدل پایه لپتاپ های سری 9 سامسونگ نمایشگر 13.3 اینچی با رزولوشن 1080p و پردازنده کور i5 نسل 6 اینتل دارد و با قیمت $999 عرضه می شود و قادر است تا 10 ساعت شارژ دهی کند. مدل دوم این دستگاه اندازه نمایشگر بزرگتر 15 اینچی با رزولوشن 1080p دارد که با پردازنده کور i7 و 12 ساعت شارژ دهی باتری قیمت معادل $1199 پیدا کرده است. مدل سوم از سری نوتبوک 9 که نمایشگری 13.3 اینچی با رزولوشن بسیار زیاد 3200 در 1800 پیکسل دارد و قابل چرخشی است،
دارای CPU کورای 7 و طول عمر باتری 7.3 ساعته با قیمت $1199 است. آخرین مدل که نوتبوک 9 پرو نامگذاری شده به نمایشگر 15.6 اینچی با رزولوشن 3840 در 2160 پیکسل و پردازنده کورای 7 مجهز شده و طول عمر باتری آن 6.5 ساعت است و قیمت آن هم از همه مدل ها گرانتر و برابر $1399 است. همه این مدل ها از حافظه ذخیره سازی 256 گیگابایت فلش، حافظه رم 8 گیگابایت و ویندوز 10 برخوردارند. سه مدل جدید آیفون در راه است. گمان زنی در مورد تعداد و نام آیفون های جدید اپل در روزهای اخیر افزایش یافته و برخی منابع از عرضه سه مدل آیفون جدید در ابعاد مختلف و با امکانات گوناگون خبر می‌دهند. همچنین گفته می‌شود تبلت جدید موسوم به آیپد پرو با نمایشگر 9.7 اینچی و مدل‌های جدیدی از ساعت اپل با طراحی و رنگ‌های جدید طی هفته‌های آینده در دسترس خواهد بود. گفته می شود اپل در سال 2016 سه مدل جدید از آیفون را با نام‌های آیفون 7، آیفون پرو و آیفون SE روانه بازار خواهد نمود. با توجه به مخفی‌کاری‌های گسترده اپل در مورد هیچ یک از این گوشی‌ها اطلاعات دقیقی در دسترس نیست. اما گفته می شود آیفون پرو از قابلیت‌های خاصی در بخش دوربین برخوردار است که تا به حال در گوشی‌های تولیدی اپل بی‌سابقه بوده. کلمه SE در انتهای آیفون به معنای نسخه ویژه یا اسپشیال ادیشن است. با توجه به این نامگذاری باید شاهد افزوده شدن امکانات خاصی به این گوشی باشیم. همچنین این احتمال وجود دارد که گوشی‌های یاد شده در زمانهای متفاوتی عرضه شوند. گفته می شود آیفون SE احتمالاً در ماه آوریل و مدل‌های دیگر آیفون در 3 ماهه چهارم سال 2016 در دسترس خواهند بود. یکی از ویژگی‌های مشترک آیفون‌های جدید حذف جک‌های هدست و استفاده از فناوری بیسیم برای گوش کردن به فایل‌های موسیقی خواهد بود. همچنین قابلیت پرداخت همراه هزینه خرید کالا موسوم به اپل پی هم در گوشی‌های مذکور توسعه داده شده است. احتمال عرضه HTC 10 در 31 فروردین سال آینده. اخیراً گفته شده که احتمالاً پرچمدار جدید HTC با نام HTC 10 در 19 آوریل یعنی 31 فروردین سال آینده عرضه خواهد شد. اخیراً تصاویری از HTC 10 با صفحه نمایش روشن منتشر شده که بر روی آن تاریخ 19 آوریل دیده می شود که به احتمال زیاد مربوط به تاریخ عرضه آن است. از مشخصات شایع شده پرچمدار جدید HTC با نام HTC 10 می توان به یک صفحه نمایش 15.15 اینچی با رزولوشن 2560 در 1440 پیکسل اشاره کرد. از دیگر مشخصات این گوشی جدید می توان به 4 گیگابایت رم، 32 گیگابایت حافظه ذخیره سازی داخلی قابل ارتقا، دوربین عقب 12 مگاپیکسلی آلترا پیکسل، سیستم عامل اندروید 6 و اسکنر اثر انگشت در دکمه خانه جلو اشاره کرد. همچنین شایع شده است که HTC 10 به درگاه USB Type C مجهز خواهد شد و از شارژ سریع 3 نیز پشتیبانی خواهد کرد. علاوه بر HTC 10 شایع شده است که HTC در سال آینده 2 گوشی نکسوزی جدید را تولید خواهد کرد که احتمالاً یکی از آنها یک فبلت با صفحه نمایش 6 اینچی است. بیلد 14729 ویندوز 10 باعث فریز شدن سرفیس پرو 3، سرفیس پرو 4 و سرفیس بوک می شود. مایکروسافت به تازگی به روزرسانی جدیدی برای ویندوز 10 دسکتاپ ارائه کرده که این خود خبر خوبی است. اما خبر این است که اگر از دارندگان یکی از 3 دستگاه نام برده شده هستید، نباید آن را روی دستگاه خود فعلا اعمال کنید. بیلد 14729 مایکروسافت به تازگی و در حلقه سریع توسعه دهنده های این شرکت منتشر شده. احتمالاً باید بدانید که حلقه سریع توسعه دهنده های مایکروسافت برای افرادی است که به صورت پیش‌فرض توسعه دهنده این شرکت باشند و یا آگاهانه به این دسته ملحق شدند.
این دسته از کاربران جدیدترین بیلدهای ویندوز را دریافت خواهند کرد که البته کمتر بررسی شده‌اند و احتمال هر گونه باگ و مشکلی در آنها وجود دارد. اگر از کاربران عادی هستید اصلا نگرانی به خود راه ندهید، اما اگر از مشتاقان دریافت بیلد جدید ویندوز 10 هستید و در حلقه سریع توسعه دهنده های مایکروسافت قرار دارید، باید بدانید که بیلد جدید می تواند دستگاه شما را فریز کند. البته اگر دستگاه شما یکی از 3 دستگاه نام برده شده باشد. اگر از دارندگان سرفیس پرو 3، سرفیس پرو 4 و سرفیس بوک هستید و در حلقه سریع توسعه دهنده های مایکروسافت قرار دارید، نگران نباشید. مایکروسافت بدین مشکل آگاه است و به زودی به روزرسانی برای رفع آن را ارائه خواهد داد. در پایان این بخش خبری شما را به دیدن نحوه کارکرد اندروید 6 بر روی گوشی LG G4 دعوت می‌کنم. Install this and wanted to see, how LG's take on Android 6.0 is here. So this is obviously running the LG software, which I think they call Optimus UX still apparently. So we can see in the settings here, we can see the version is actually Android 6.0, so not the latest Android, but it is nice to see it here. They have beaten Samsung. Well, I think everyone's beaten Samsung when it comes to the Marshmallow, but you can see basically it's very similar actually in terms of the user interface to the Lollipop. I do have the LG V10, which we can use to compare here, which uses I think the similar LG skin as the G4, so basically you can see isn't much difference when it comes to the going into the apps here, but I do notice there is less of a tendency for there to be redraws. You may have seen that then on the V10. Now and again the app drawer kind of redraws, but I've noticed that this doesn't seem to be such an issue now on the official Android Marshmallow, which is nice. But in terms of the actual user interface, I think LG is going a bit square here compared to Samsung and the circular kind of look about it. If we have a look at some of the user interface components here, so we can have a look at the dialer. Looks very similar. I think they've made the buttons a little bit lighter here, which is nice. Maybe we can just call someone as well, see how this looks. The number you have called is not recognized. So it looks nice and clean, when you're calling here. It still has some Lollipop kind of influence, if you ask me, in certain aspects. Also the dialer here, you can see very similar. So I was kind of like scratching my head wondering exactly what has changed here, because everything seems to be very similar to the Marshmallow. I think I've got this on the different view here, so you can see this is a settings area. I think they've made the buttons a little bit more bluish here, but generally it looks to be very similar when it comes to the actual kind of settings. I'm guessing that we're going to be getting the things that you do get with Android Marshmallow, such as better control over your apps, permissions, to make sure that things are using the correct things. So you can see we can control the permissions here, which is nice, and also the battery dose optimizations. So I think we got a game optimizer here. Did we have that before? We can just have a quick look. So in fact we did have that before, so you can see that's not actually that different here. But I think we do have the dose optimization somewhere around here, as well as some underlying stuff such as your app linking and things like that. You'll also have the Google Now on tap, obviously. Like when you hold the circle in, you can see it's a different action now, so that is very nice. You do have to say yes, you're in, which then you can basically get information about what you're looking at.
so that's quite nice. We can just as well have a look at the browser, which we don't actually have the LG browser on the V10, but they've kept it on the G4 here. So you can see we do have similar browser here to your Samsung device. You can put on incognito mode, you can put on new tabs here, and I think you can favorite things as well, or look at your history. So that's quite nice. I think LG is pretty cool in that they have kept the browser here, and they should definitely put it on the V10. You know, it is the higher end version, you know, device here. So if we just have a look at something here such as boomerangs, don't know why I'm thinking of boomerangs, but so when you do this, or maybe I've turned it off actually, I didn't even realize it. So I think I did actually turn it off there, I don't know how, but when you have it on, you should be able to have a look at something, and then it will get more info about it. And so it doesn't seem to be picking up what I'm looking at here, but yeah, you know, you get what happens. So that's quite nice. We can have a look at some of the things here, such as the weather. I don't think much difference here, to be honest, on the Android Marshmallow. Camera, obviously, another big thing here with LG. So with the V10 you do get the dual screen, so you can get access to your Pro mode settings up here. You can see we don't have that here, but if you go into the manual, you know, you do get basically everything you need here for a DSLR experience, which is very nice still. And I think we can just keep it on auto, so you still get everything you know want here, Ultra HD, which is nice, and you still have that fantastic 16 megapixel laser autofocus camera. So very nice that they've kept things consistent. And if we have a look at the wallpapers, I don't think there's too much difference here, so you can see pretty much the same again, really. So, you know, unlike Samsung with the, you know, very fluffy looking TouchWiz, I think LG's kept it very similar here. Yes, I think this is one of the areas which has changed a little bit. In fact, no, it's not. It's not changed. It used to be a little bit darker here up at the notification area, but I think since Lollipop it has actually got a bit lighter. So there's not really a huge difference you can see here in terms of Lollipop and Marshmallow when it comes to that. And I think as well, if we just hold the power button down on both of them, you can see again very similar here. And volume button, there might be some differences when it comes to this. So, you know, really, you know, I don't think there's been a huge difference here with the Android Marshmallow, but then again, I think you're going to get underlying improvements to the battery life, which, you know, wasn't the best on the LG G4. You're probably going to get underlying improvements when it comes to the security as well, like the patch level, as well as the general day-to-day stuff and the now on tap. So, you know, definitely worth upgrading here. I haven't found any bad things about the update, but it's not, I'd say, as you know, high impact as the S6 update, if you ask me. Even though the S6 update hasn't really solved the memory issue, it looks a lot different than Lollipop. So yeah, just a quick little video here checking out Android Marshmallow official on the LG G4. Hope you enjoyed the video. Still an awesome device this is. Hopefully we're getting the LG G5 in very soon. And yeah, I'll see you in the next one. بخش خبری تلویزیون او.وان را می توانید هر شب ساعت 9 به وقت تهران و بازپخش آن را روز بعد ساعت 9 صبح
و 3 بعد از ظهر و همچنین نسخه صوتی آن را بر روی کانال تلگرام ما با آدرس @01 تلویزیون مشاهده نمایید.